ماشالله ماشالله. حاله این فرنی رو خیلی خوشمزه درست کردی عزیز دلم. اینجا چه خبره؟ منظورت از چه خبره چیه؟ به سلامتی امروز حال فرنی درست کرده. مسئولیت‌های خونه‌داری رو از امروز شروع میکنه. بیا تو هم بخور. حتی بهش پولم هدیه بده. یلا حاله براشون توی ظرف بریز برای هر دوشون. مامان خیلی خوشمزه درست کرده، شما هم بخورین دیگه. سن داداش حاله، دستپخت شما چقدر خوشمزه است. در ضمن امروز چقدر زیبا به نظر میرسیم، مگه نه سمی؟ زنمو وای خدا داری چی کار میکنی؟ پای سوفیا این دخترتو جمع کن، نکنه دیوونه شده. سمی؟ داری چی کار میکنی؟ چرا اونو انداختی زمین؟ فکر کنم ظرفش خیلی داغ بود، از دستش لیز خورد مگه نه؟ ها؟ نه خیر، ظرفش اصلا هم داغ نبود. من عمدن اونو انداختم زمین. حتی بازم این کارو سمین به قصابی احترامی نکن. واقعا تو پرو خودتو چی پس کردی ها؟ من تو رو زندان نمیذارم. سمین بلش کن. دختره پرو بقیه حرفا میزنی. چطور جرأت میکنی روی حال دست بلند کنی دختر؟ خدایا توبه شما چه خبرتونه؟ همتون عقلتون رو از دست دادین ها؟ از اینجا برین. یه چیزی رو همتون با دقت گوش بدین. این دختری که میبینی زن منه و اگه کسی باهاش بد رفتار کنه پس منو مقابل خودش میبینه. فهمیدین؟ بریم حالا. توبه همه مزه شیرین رو از بین برد. تو چرا اینجا وایستادی و داری نگاه میکنی شهناز؟ از اینجا برو، نمیخوام صورت نقص تو ببینم. سمین دخترم چت شده؟ تو که سر صبح حالت کاملا خوب بود، قبلا همچین کاری نکرده بودی، چی شده؟ قبلا به این خاطر این کارو نکرده بودم چون برام همچین اتفاقایی نمیافتاد که الان میافته. به شخصیت من توهین کردن. اون آدمی که از وقتی بزرگ شدم اسمشو توی مغز و قلبم فرو کردن، اون آدمو ازم دزدیدن. یعنی چی که دزدیدن؟ من حمزه رو بهت بر میگردونم، اینو خودم بهت قول میدم. دخترم حمزه قبلا مال تو بود، در آینده هم مال توه. اون نه قبلا مال من بود نه در آینده مال من میشه. چرا این حرفو میزنی؟ من بهت گفتم که من به هیچ وجه، من دیگه به هیچ وجه نمیتونم به حرفاتون اعتماد کنم. زنم شما دروغ میگین. ماما شما میدونین که حمزه قبلا برای ازدواج با من مخالفت کرده، اما زنمو این حرفو پنهون کرده. چی؟ چی؟ آره حمزه خودش به من این حرفو زد. نه چی نخیر؟ نمیخوای بشنوی؟ خدا اون حمزه رو لعنت کنه. اما این مصیبت رو چیکار کنم که بلای جونم شده؟ کدوم مصیبت دخترم؟ بگو دیگه، الان چه مصیبتیه؟ هیچ مصیبتی نیست. من که خیلی نگران سمین هستم. قبلا رفتارش اینطور نبود. حمزه گفته بود با سمین استفاش نمیکنه. آبجی دیگه چیا رو میخوای پنهون کنی؟ یهویی بگو تا عروس دچار شوک نشم. حتما یه سوء تفاهمی شده. بهت گفتم سوفیا، من همه چی رو درست میکنم. چرا همیشه کارات برای زمان آینده است؟ خواهم کرد، خواهم گفت، خواهم شنید، در حالی که عروس توی امروز زندگی میکنه. اگه میخوای کاری کنی آبجی، اگه میخوای کاری کنی همین امروز انجام بده، وگرنه خودت پشیمون میشی. سوفیا من اشتباه نمیگم. اون دختر هر روزی که میگذره یه قدم جلوتر داره میره. دیگه مقابل شما هم وای میسته، بدون ترس باهات چشم تو چشم میشه. وقتی با سمین حرف میزنه حرف زدنش فرق میکنه. اون الان از شما نمیترسه، حتی دیگه هیچ هم اصابت نمیکنه. من سمین چی شده سوفیا؟
مامان پایین سر و صدا رو انداخته بود، چیزی نیست. اما همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.